مغز دیگه تب خور. یا آقای یه ما آیو یک فرد احساساتی و ضعیف نباشه. صبحتون بخیر. الان ساعت 6:30 و قرار شد یکی از معلمین بیاد دنبالمو بریم. الان هم که دارم میبینم ماشین زیرای در خونه است و منم که آمادم برم سوار ماشین بشیم و بریم. خب این هم ماشین رفیقمونه. چه خبر پس؟ آرتزای مغز دیگه تب خور. یا بزن Hola.
من کنه یه چکونه واقعا کارش خیلی شگفت انگیزه. لا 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 یا مسیر مدرسه. بچه ها کسی که نقاشی بهتری بکشه جایزه خوب واسش میاره. چیشش پس چه دفتر داری؟ من دفتر نداری؟ ها؟ اونه تو نداری؟ حالا صبح سونم سست صبح یه چی آرم است تا نداری؟ صبح بیا خب یه ندا یه 2 تا بره بده اینا بده تا نقاشی بکشن فعلا. رنج بجایشون شد بیا تشکر کن وش بگه دست در نگی. آفر بیا تن تشکر کن و ندا بگه دست در نگی. آفر آی ندا چه خبر ندا؟ حالت زای؟ چی نقاشیش کامل شده؟ خب چه چشیدی؟ کو خورشید این رودخونه ها یه سنه یو این راپلی خمه بیا رنجش کن تو چه چشیدی؟ آفرین یه تویه ها اینو سنه ها همین سنی چشیدیشون قشنگ با تمیزاشن که ناسید سم تمیزاش که ناسید نیال بیا تا اونت چه چشیدی؟ گفتی تنه چشیدیم بیارو یه ما اوسی یتن می؟ اینو؟ دستت می؟ اینو؟ خب؟ اینم پایل می؟ آفرین قشنگ چشیدی آفرین خوبه آفرین قشنگ چشیدی
وقتی بارون بزنه کلن یا بالا بلا اینجا رو سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. خب متاسفانه امروز دو تا اتفاق بد واسه من افتاد که میخوام شما هم در جریان باشین که اون دو تا اتفاق چی هستن. خب اولیش اینه که حدود 1 ساعت پیش بود دو تا از کانال های اشایری که من شمارشون نداشتم واقعا به من زنگ زدن و شروع به تهدید کردن من کردن و حتی یه نفرشون گفته فردا راه تو میبندیم و بهت آسیب میزنیم و نمیذاریم که بری مدرسه. خب منم واکنش خاصی بهشون نشون ندادم، ولی خب تصمیم گرفتم دیگه درباره کانال های اشایری واقعا صحبت نکنم. من وظیفه خودم به عنوان یک فرد ایرانی انجام دادم و بهتون گفتم فرهنگ یک ایرانی، فرهنگ کشور ایران چگونه هستش. حالا این دیگه بستگی به خود بیننده داره که کدوم از ویدیوها رو باور کنه و کدوماشون رو باور نکنه. و اتفاق دومی که واسه من افتاد این بود که حدود نیم ساعت پیش بود، یعنی همزمان اتفاق افتادن. یک تماس غیر منتظره بهتون بگم داشتم. یکی از اعضای خانواده به من زنگ زده بود، داداش بزرگم، و شروع به زدن حرفای زشت و توهین به من کرد. من حدود 1 سال خورده پیش بود که با همین حقوق معلمی با پسنداز کردنش تونستم یک ماشینی خریداری کنم از طریق ثبت نام در یکی از شرکت‌های تولید خودرو. و حالا به خاطر همون مشکلاتی که بهتون گفتم داداشم ماشین رو برای خودش برداشت و گفت که این چند سال من داشتم بهت کمک میکردم، هزینه های دانشگاه رو پرداخت کردم و اونو برداشت. گفتم اشکال نداره، حق داری و اونا رو برد. حالا داداشم با دست که من کار میکرد
چون کارمند بودم تکای کارمندی رو بهتر قبول میکنم واسه کسب و کار. و یه تکی 500 میلیونی به یکی از فامیلامون داد و قرار شد که خودش پاسش کنه. ولی الان زنگ زد که من همچین کاری نمی کنم، تک مال خودته و به خاطر کارهایی که قبلا کردی، به خاطر اتفاقاتی که افتاده، باید خودت اون تک رو پرداخت کنی، نقدش کنی، یا اینکه شرایط ما را بپذیری و تا ما خودمون اون تک رو پرداخت کنیم. واقعا یکی از بیننده گفت خانواده هم هر چقدر ازت ناراحت باشن بازم دوست دارن. این واسه خانواده من صدق نمیکنه. خانواده من زندگی واقعا نابود کردن. من تصوری که از آینده داشتم و فکر کنیم با لودر زیر و رو کردن. افسردگی هم که دارم به خاطر همین خانواده خودم و هنوزم که اومدم مستقل شدم، تنهایی داریم زندگی میکنم، بازم دارن اذیتم میکنن. خانواده منو تحت فشار گذاشتن. حدود بگم مثال بزنم واسه تون، چجوری بگم واسه تون که فکر کنید سرمو زدن زیر آب که نفس نکشم. ولی وقتی دیدن که بعد از این کارشون بازم زنده موندم و بازم روی پای خودم موندم، دارم مستقل زندگی میکنم، حالا دارن گلومو فشار میدن که خفم کنه. حالا خواهرم هم دیشب بهم زنگ زد، نخواستم اینو هم بهتون بگم. گفت خانواده‌مون فهمید که من با تو در ارتباطم به خاطر ویدیوهایی که گرفته بودم و به داخلشون گفته بودم خواهرم داره به این کمک میکنه. از اون برم خواهرمو ناراحت کرده بودم. برای همینم تصمیم گرفتم که دیگه کمک‌های خواهرمو هم قبول نکنم که خدای نکرده دردسری براش درست نشه و با خانواده‌ام رفت آمد داشته باشه. حالا برگردیم به سراغ سکی که داداشم داده بود. بعد از حرفایی که داداشم بهم زد گفتم اشکال نداره، اگه واقعا با پرداخت این چک دست از سر من برمی‌دارین، دیگه منو اذیت نمی‌کنین، من قبول میکنم این چک رو پرداخت کنم. و بهشون گفتم فردا ماشینمو میارم و به شما تحویل میدم و خودتون برین بفروشین، موقع فروشم من میام امضا میکنم. واقعا بعد تماساشون از امشب به بعد که مورخ 20 اکتبر 2024 هستیم، تصمیم گرفتم احساساتمو بذارم کنار و یک فرد که کلاً
بی احساس بشم نسبت به همه چی، و کسانی هم که بخوان از مهربونی من سوء استفاده کنن تلافی میکنن. من میخواستم واسه کارشناسی ارشد ثبت نام کنم، ولی خب به خاطر همین مهربونی خودم و سوء استفاده دیگران از این مهربونی نتونستم این کارو بکنم، چون حسابام مسدود شده بود و قادر نبودم که داخل کنکور کارشناسی ارشد ثبت نام کنم و 1 سال من عقب افتادم به خاطر این مهربونی. بهتون قول میدم دیجی یک فرد احساساتی و ضعیف نباشه. این هم به خاطر پیام‌های شماست که واقعا به من دلداری دادین، به من دلگرمی دادین، به من انرژی دادین و راهنمایی هایی که کرده بودین. شاید اگر قبلا این تماس رو با من می‌گرفتن دوباره افسرده می‌شدم، دوباره ناراحت می‌شدم، ولی الان نه. الان میخوام بیشتر تلاش کنم، میخوام بیشتر سعی خودم رو کنم تا یک زندگی بهتری داشته باشم. میخوام به اونایی نشون بدم که بدبختی منو نگاه کنم، بخوام بهشون ثابت کنم که این چیزی نیست. میخوام خاری بشم تو چشماشون. میخوام روز به روز از پیشرفت من ببینم. این ماشین رو من میدم بهشون، ولی بهتون قول میدم که 1 سال دیگه یک ماشین بهتر از این بگیرم. شایدم زودتر. به قول یکی از بینندگان، بعد از هر تاریکی یه روشنایی هست. من منتظر همون روشنایی هستم. من تلاش خودم میکنم تا اون روشنایی رو به دست بیارم و امیدوارم شما همچنان از من حمایت کنین و کمکم کنین. یه نکته رو من بهتون بگم، من اینها رو نگفتم، من از بدهیام نگفتم که فکر کنین دارم التماس میکنم واسه پول، جدایی میکنم واسه پول. نه، من حتی داخل واتساپ 100 نفر بهم گفتن که تا برات مقداری پول واریز کنیم، ولی من خودم قبولدار نشدم که این پول واریز نکنم. خب حالا من برم وسیله‌امو از داخل ماشین بیارم بالا و ماشین رو برم تحویلشو بدم. فردا صبح، الان هم دیر وقته، فردا صبح ماشین رو تحویلشون بدم و شاید کلا داخل همون منطقه یه طلایه بمونم. هرچند که اهالی اون روستا رو واقعا من دوست ندارم، با معلمان بدرفتاری میکنن، ولی خب دیگه مجبورم. ای خدا، همین دیگه. وسیله‌مو از ماشین بیارم بالا. خب دوستان، من با سایلم آوردم داخل خونه و فردا صبح ماشین رو
این بهشون تحویل میدم و با ماشین یکی از همکاران به محل تدریس هم، یعنی روستای طلایه میرم. خب متاسفانه نتونستم دیشب جواب پیام‌های شما رو، سوالات شما رو بدم. این لحظه فیلترش کنم وصل کنم. خب سوالات. در کشور شما آیا بیمارستان یا مراکز بهداشتی رایگان وجود دارد؟ خب به صورت کاملا رایگان وجود نداره، ولی بیمارستان دولتی داریم که میتونه بهمون کمک کنه و مقداری از هزینه ها رو تقبل کنه. امروز آیا نمیتوانی خانه نزدیک به مدرسه اجاره کنی؟ خب دوستان، مردم اون روستا واقعا نسبت به معلمان بدرفتاری میکنن و حتی حاضر نمیشن که یه خونه‌ای به معلمان اجاره بدن، با این حال که تعداد خونه هایی که خالی هستش هم زیاد. بهتونم گفتم چند روز پیش با یکی از معلمین درگیر شدم و حتی یکی از عالی روستا اومده بود و بدون هیچ دلیلی میخواست با من دعوا کنه. چرا تو روسیه فقط به دخترها گل مصنوعی میدیم؟ نمیتونم، اینو باید از مردم روسیه پرس، یا بعد ترجمه شده واسه من. چرا در خانه از روی میز غذا میخورن؟ خب هزینه های میز، مبل و حتی تخت خواب داخل ایران یه ذره جونه و همه مردم نمیتونن که این لوازم رو خریداری کنن. کسایی که میتونن ازشون استفاده میکنن. اما گفتی میخوایی برای ارشد ثبت نام کنی. میخوام واسه ارشد ثبت نام کنم، ولی خب متاسفانه حسابام فعلا مسدوده و امکان همچین کاری نیست. امران من میتوانم برای پرداخت نیمی از بخاری شما کمک کنم. فقط به من بگویید چگونه این کار را انجام دهم. خب واقعا ازتون ممنونم که میخواین به من کمک کنید، ولی خب به نظر من افراد بیشتری هستن که از من نیازمندترن و با دادن پول به اونا ثواب بیشتری میکنم. لطفا به من بگویید چرا با دخترها فوتبال بازی میکنید؟
این سوال رو چجوری من جواب بدم؟ خب به حس فوتبال اون موقع گل کرده بود و میخواستم فوتبال بازی کنم، حتی با پسرم هم بازی کرد. خب چرا نوشتم چرا دخترها لباس فرم دارن ولی پسرها ندارن؟ خب دخترها هم اکثرا ندارن، ولی داخل کلاس من این لباس فرما از سالهای قبله، یعنی کسانی که دانش آموز بودن و الان این لباس ها واسه شون کوتاه شده از اونا دارن استفاده میکنن. خب اگر عاشق یه دختر غیر مسلمان بشی باهاش ازدواج میکنی؟ خب دوستان، حالا شاید داخل دین اسلام ازدواج یک مرد یا یک زن با جنس مخالف که دینی غیر از اسلام داره من شده، ولی به نظر من انسانیت مهمتره. اون اخلاق، اون شخصیت و رفتاری که از خودش نشون میده ارجحیت داره و اولویت داره. من به این چیزا اعتقادی ندارم که یک فرد مسلمون نمیتونه ازدواج کنه با یه غیر مسلمان. استاد بچه‌های مونو چی شدن؟ معلم دارن؟ خب معلم اونجا متاسفانه زیاد اهمیت نمیده به شغلش، چون حقوق معلمی داخل ایران واقعا پایینه و مسیر روستای مونمک واقعا دشواره. دلسرد میشه، واقعا دلسرد میشه و نمیتونه به اون صورت به روستا بره و تدریس کنه. شاید هفته‌ای 2 یا 3 بار بره. من یه سال آخری رو بخونم. خب امروز موزیک اروپایی گوش میدی؟ خب من موزیکای اروپایی، لاتین و شرق آسیا رو گوش میدم، ولی خب به خاطر قانون کپی رایت، حق نشر داخل یوتیوب، نمیتونم اونا رو داخل ماشین پلی کنم. یه مسئله هم هست که میخواستم واسه شما دوستان عزیز بگم. من واقعا خودم خجالت میکشم که همچین محتوایی رو واسه شما دوستان عزیز داخل ویدیو آپلود کنم و بعضی از مواقع واقعا میخوام دیگه ویدیوی آپلود نکنم، چون چیز با ارزشی برای ارائه دادن ندارم. واقعا ازتون معذرت میخوام. خب من دیگه برم استراحت کنم، بخوابم. فردا صبحم خیلی کار دارم که باید انجام بدم. خب همتون رو دوست دارم. امیدوارم یک زندگی شاد و پیروزی داشته باشید. خدا نگهدار.